در رباعی 8 خیام میگه این بحر وجود آمده بیرون ز نهفت. کس نیست که این گوهر تحقیق بسفت. هر کس سخنی از سر سودا گفته است. زان روی که هست کس نمیداند گفت. این گوهر سفتن اینجا کنایه از سخنرانی کردن، سخن راندن، فصیح صحبت کردن و عملا بخوام دقیق بگم با ادله و با دلیل و منطق صحبت کردنه. داره میگه این بحر وجود، این چیزی که شما بهش میگید خلقت، از نهفت بیرون اومده. این مبدأش معلوم نیست. چرا افسانه بافی میکنید؟ هنوز کسی نتونسته دلیل منطق پسندی برای این بده. داره مواجهه میکنه با ادیان. کس نیست که این گوهر تحقیق بسفت. کسی نیست که این گوهر تحقیق رو سفته باشه. کسی نیست که در رابطه با این موضوع، در رابطه با پیدایش، نظر منطقی عقل پسندی ارائه کرده باشه. بعد یه اشاره مستقیم به ادیان داره. میگه هر کس سخنی از سر سودا گفته است. سودا یعنی توهم و دیوانگی. ببخشید کی اون موقع راجع به خلقت صحبت میکرده؟ خیام که اهل علم بوده. من دیگه دستاوردهای علمیش رو در اپیزود اول خدمتتون عرض کرده بودم. کسی که اهل علم هست میاد تئوری ارائه میده. قطعیت نداره در صحبتش. اصلا علم روشش اینه. تئوری ارائه میده، نقض شد، میره ممارست میکنه، یک تئوری جدید ارائه میکنه که نشه نقضش کرد. بنابراین اونهایی که دنبال علم تجربی بودن و عملاً عالم به علم تجربی بودن هیچ موقع قطعی و یقینی صحبت نمی‌کردن. فقط یک ماهیت بود که یقینی صحبت می‌کرد. میگفت همینه که از همینم که من میگم هست حتما. اونم دین بوده دیگه. اینجا خیام میگه این از سر سودا سخن میگن. افسانه است، این از سر دیوانگی سخن میگن. زان روی که هست کس نمیداند گفت. این خلقت اگر اسمش رو خلقت میذارید که او عرض کردم به تکامل معتقد بود، حالا الان جلوتر عرض میکنم چرا رباعیاتی رو در این زمینه داریم، میگه که من نمیدونم چیه دلیلش، من نمیدونم که این زیست ما چگونه شکل گرفته، اما یه چیزو میدونم، قطعا اون چیزی که اینا میگن نیست، چون دارم با قطعیت صحبت میکنم. عملا اینجا در حال شکستن حصار ادیانه. میگه بیرون از این دایره فکر بکنید دیگه. اصلا اندیشه عصر حاضر خودش و گذشتگان خودش رو رسما نقد میکنه. میگه اینو از سر سودا بوده. آب پاکی رو میرزه روی دست ادیان ابراهیمی. اگه خیام مطمئناً امروز زنده بود، پیشرفت علوم تجربی رو میدید، خیلی شادتر میزیست. چون دیگه سخنان علم امروزی از سر سودا و دیوانگی نیست. دیگه ماوراءالطبیعه امروز مبنای علمی نداره، کسی نمیپذیردش. دیگه کسی معتقد نیست کوه و دریا و انسان و موجودات زنده همشون تو چند روز پا به این جهان گذاشتن و دفعاً واحداً به وجود اومدن. همه میدونن که میلیون ها سال طول کشیده تا زندگی بشر و موجودات زنده به اینجا برسه. صحبت‌های کوپرنیک و کلیسا رو خاطرتون بیاد. برگشتن گفتن که اگر ما قبول کردیم، یعنی به این نتیجه رسیدیم، جهان به این نتیجه رسید که شما کوپرنیک درست میگی و همه چیز دور خورشید میچرخه، ما قبول میکنیم که یک بخش‌هایی از کتاب مقدس رو ما درست نفهمیدیم. حالا سوال اینه که اگه این بخش‌هایی که نفهمیدید یواش یواش زیاد شد، اون موقع چی؟ خب پس شما از کلیسا برای چی حقوق میگرفتید؟ برای اینکه غلط بفهمید و همون رو در جامعه ترویج بدید؟ حالا این رو تسری بدید به همه ادیان. خب ببندید در این مغازه غلط فروشی رو. چه کاریه میکنید؟ لباس پاره رو حالا تا یکی دو بار میشه روپوش کرد. که بعد از اون باید این لباس رو بندازید دور، یک لباس نو بخرید.